و بهنام جرایزاد روزنامه‌نگار و حقوقدان از تورنتو همراه ما هستن. این که کمیته حقیقت‌یاب شورای حقوق بشر سازمان ملل سرکوب‌های خشونت‌آمیز سال گذشته در ایران رو مصداق جنایت علیه بشریت توصیف کرده، به لحاظ حقوقی به چه معنا هستش و چه پیامدهایی میتونه برای نظام جمهوری اسلامی داشته باشه؟ بله، مرسی از دعوتتون. واقعیت اینه که در واقع به کار بردن این وصف در توصیف آنچه که در سال گذشته در ایران اتفاق افتاده به لحاظ حقوقی خیلی مهم هستش و حقیقتا مهمترین نکته در بیانیه مطبوعاتی کمیته حقیقت‌یاب هستش. ببینید، جنایت علیه بشریت در کنار جرایم جنگی در واقع دو تا از جرایم اصلی بین‌المللی هستن که دست صلاحیت دیوان کیفری بین الملل یا ICC می گنجه و بر اساس اصل صلاحیت جهانی که اگر در ادامه فرصت باشه خیلی کوتاه بهش اشاره می کنم می تونه دستای کشور بهش رسیدگی بشه. این که کمیته اومده اینو جنایت علیه بشریت در واقع معرفی کرده، خودش واجد یک خصوصیتی هستش. این جنایت، یعنی یک سری اتفاقات باید بیفته تا این جنایت علیه بشریت قلمداد بشه. مهمترینش اینه که سرکوب در واقع اون آنچه اتفاق افتاده بخشی یک سرکوب نظامن بوده علیه یک جمعیت غیر نظامی، هدفمند بوده، منسجم بوده، به این معنی که نام پراکنده نبوده، از یک الگوی مشخصی پیروی میکرده، خودسرانه نبوده و از طرف دیگر در واقع جنایت علیه بشر میتونه توسط عوامل غیر دولتی هم باشه، ولی مشخصا در مورد ایران آنچه که اشاره شده این هستش که در واقع قوای عوامل مسلح حکومتی علیه جمعیت غیر نظامی استفاده شده. به کار بردن این در واقع این تمام این میشه گفت فاکتورها در کنار هم قرار گرفته، برای گزارش هایی بوده مستند که در واقع کارشناسان کمیته حقیقت‌یاب رو مجاب کرده بر اساس این گزارش ها معیارهای جنایت علیه بشریت رو بر اساس موازین حقوقی در واقع نمونه در واقع راستی آزمایی بکنن و اینو در واقع در توصیف بکنن که چه اتفاقی افتاده در ایران. و به لحاظ حقوقی بسیار مهم هستش، بسیار اهمیت داره و انتظار میره پیامدهای سیاسی و تبلیغاتی گسترده هم برای نظام جمهوری اسلامی داشته باشه. آقای دارایی‌زاده، با توجه به اینکه جمهوری اسلامی صلاحیت دیوان کیفری بین‌المللی و سایر دادگاه‌های مشابه رو به رسمیت نمی‌شناسه، تکلیف حقوقی پیگیری این پرونده در عرصه بین‌المللی چه میشه؟ بله، در واقع هم جرایم جنگی هم در جنایت علیه بشریت در صلاحیت ICC یا دیوان کیفری بین‌المللی لایحه هستش، اما خود جمهوری اسلامی به مانند برخی دیگر کشورها مثل چین و هند و اسرائیل و امریکا اینها صلاحیت دیوان رو به رسمیت نشناختن. اما یک صلاحیت اصل حقوقی دیگه ای وجود داره به نام صلاحیت جهانی، در بسیار کشورهای اروپایی و در برخی از کشورهای دیگه از جمله در کانادا پذیرفته شده. به این معنا هستش که عامل جنایت قطع نظر این که در واقع تابع چه شهری چه کشوری باشه، اون اتفاق اون جنایت در کدام جغرافیا رخ داده باشه، اون کشورها صلاحیت حقوقی دارن، در دادگاه های اونها نظام قضایی دستگاه های قضایی صلاحیت اینو دارن که در واقع به اون مورد رسیدگی کنن. نمونه خیلی آشنا برای ما محاکمه حمید نوری در استکهلم سوئد بودش که سال گذشته در طول دو سال گذشته ما شاهدش بودیم که هیچ ربطی مستقیم دولت سوئد نداشتش، اما در واقع دادگستری سوئد بر اساس اصل صلاحیت قضایی که در نظام کیفری سوئد به رسمیت شناخته شده بود در واقع حمید نوری رو محاکمه کرد و همینطور که میدونید هفته گذشته هم حکم حبس ابدش تایید شد در عالی‌ترین مرجع قضایی سوئد. انتظار میره به استناد این در واقع گزارش هایی که در کمیته حقیقت‌یاب راستی آزمایی شده و مستند شده، در واقع جنبش دادخواهی ایران، فعالین جنبش دادخواهی ایران بتونن در سالهای آینده به استناد این موارد بتونن عوامل که در سرکوب نظامند سال گذشته در ایران نقش داشتن رو بتونن در کشورهای دیگر احیانا پیدا بکنن، معرفی بکنن و دستگاه های قضایی اون کشور رو بخوان که این افراد رو پای میز محاکمه بکشونن. بله، سپاس از شما بهنام دارایی‌زاده روزنامه‌نگار و حقوقدان که از تورنتو همراه ما بودید.